بسم الله الرحمن الرحیم. برادران و خواهران عزیز و گرامی، چنانه که برای همه معلوم است ما دهه اخیر ماه رمضان را استقبال می نماییم. خدای تعالی فرمودند لیلة القدر خیر من الف شهر، شب قدر از 1000 ماه بهتر است. این شب تاج و دردانه تمام شبهای سال است، بهتر از 1000 ماه، یعنی برابر 83 سال. هر عملی صالحی که در این شب انجام می‌یابد، مثلا 1 بار سبحان الله میگویی، گویا 83 سال سبحان الله گفته باشی. اگر 1 رکوع میکنی، گویا 83 سال در رکوع ایستاده باشی و حتی بیشتر از این، زیرا خداوند فرمودند که خیر من الف شهر، بهتر از 1000 ماه است. این شب از نماز شام آغاز یافته در نماز بامداد انجام می‌یابد. اولین چیزی که باید به آن حریص باشیم نمازهای فرض است که باید با جماعت در مسجد ادا گردند. نماز شام را در مسجد ادا نموده، بعد از افطار ذکرهای شامگاهی را با خشوع و خضوع و اطمینان قلب ادا می نماییم. همین طور در تمام حیات آن را برای خود وظیفه می کنیم و سپس نماز خفتن و تراویح و قیام اللیل را با جماعت در مسجد ادا می کنیم، گویا که این عملها را 83 سال انجام داده باشیم. اگر قرآن می خوانیم، گویا 83 سال در سر قرآن نشسته تلاوت کرده ایم. ما ای برادران و خواهران عزیز و گرامی، سالیان دراز در جنبش و حرکت برای زندگی امان می باشیم. و خدا سوگند این فرصتی بزرگ است. تاجری با ذکاوت آن است که این را غنیمت می شمارد. در این دهه به اعمال صالح مشغول گشته از نتیجه آن در آخرت خوشنود می گردد وقتی که با چشم خود می بیند. برادران و خواهران گرامی، آگاه و برحذر باشید. تنها انتظار شب 27 و یا شبهای طاق نشوید. همگی 10 شب است از میان 355 شب. آنقدر زیاد نیست. همه شبها را غنیمت شمارید. به اندازه توانتان کوشش نمایید، زیرا نمیدانیم که ما تا سال دیگر در این شب زنده ایم و یا در میان مردگانیم. همگی 10 شب، شبهای با شمار و اندک. بیایید این شبها را با محبت و ایمان گذرانیم، خوشنود می شویم. عایشه رضی الله عنها روایت می کنند که وقت دهه آخر می رسید، پیامبر خدا صلی الله علیه و سلم کمر خود را محکم می بستند، شبها را با عبادت زنده می داشتند و اهل خود را بیدار می کردند. حدیث متفق است. و در حدیث دیگر نیز حضرت عایشه مادرمان فرمودند پیامبر خدا صلی الله علیه و سلم در دهه اخیر آنقدر کوشش می کردند که در دهه‌های دیگر نمی کردند. این حدیث را مسلم روایت کرده است. لیلة القدر خیر من الف شهر، شب قدر بهتر از 1000 ماه است. امشب تاج شبها و دردانه تمام شبهای سال است. غنیمت شمار، غنیمت شمار.